رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیش رو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. سلام دوستان، با یکی دیگه از داستان‌های رادیو ممنوعه با شما هستیم. این داستان سرگذشت واقعی مردی است که زنش گم میشه و تو این ماجرا خانواده زن حرفهایی رو راجع به دخترشون میزنن که برای این مرد قابل قبول نیست. در ادامه این داستان با ما همراه باشید. میخوام از غم‌های دلم براتون بگم. حرفا و داغی که بعد چند سال هنوز تو دلم مونده. نتونستم خاموشش کنم. زندگیم از بین رفت روزی که تو محله قدیمی کودکی عاشق یکی از دخترای هم محله‌ایم شدم. بهش میگفتم عشق اول آخرم تویی. هنوز یادمه به خاطر رسیدن به اون درس خوندم، کار کردم، سربازی رفتم و از خدا میخواستم که پدر و برادرای نامرد شوهرش ندن. چرا نامرد؟ براتون میگم. خانواده خوش اسمی تو این محل نبودن. 2 برادر داشت که یکی پس از دیگری به زندان میرفتن چون هر دوشون دزد و جیببر بودن. شوهر خواهر بزرگش هم یه مرد معتاد بود و خواهرشو هر روز کتک میزد. خواهر بیچارش هم هر هفته دست بچه‌شو میگرفت و میومد خونه پدری که خودش هم معتاد بود و پدری که با دزدی‌ها و خلاف پسراش آرزوهای خودشو برآورده میکرد و از آزار دیدن بچه‌هاش و جرمایی که میکردن هیچ ترسی نداشت. تو این محل همه از نوشین فرار میکردن. به خواهر چنین اراذل و اوباشی نگاه چپ بکنه. حالا خواهرشون رو هم برای این و اون لقمه میگرفتن. من قصه میخوردم. اما نوشین مظلوم و ساکت بود. با خدا بود. همه میدیدن اون دختر چقدر مظلومه، پاکه، اما کسی طرفش نمیرفت. دخترای محل هم پدر مادرشون اجازه نمیدادن که کسی با اون دوست باشه یا حرف بزنه، چون میدونستن که چه برادرای کثیفی داره. درسشو ول کرده بود و به جای برادراش رفته بود دنبال کار میکرد و نون در می آورد برای خانواده‌اش. ما با اینکه چند سالی بود که ارث پدر بزرگم به همون رسیده بود و وضعمون خوب شده بود، از اون محل رفته بودیم، اما فراموشش نکرده بودم و هر از گاهی به سراغ اون محل میرفتم و سری میزدم تا اینکه یه روز آدرس محل کارشو گرفتم و رفتم سراغش. وقتی فهمیدم هنوز ازدواج نکرده چقدر خوشحال شدم. همیشه وقتی تو کوچه رد میشدم یه نیم نگاهی به هم مینداختیم. وقتی از کنارم رد میشد مامانم به هم هشدار میداد که حواست باشه، چشماتو درویش کن و از این خانواده دوری کن. حالا که ما وضع مالیمونم بهتر شده بود بیشتر مخالف بود. مامانم فکر میکرد حالا که از اون محل رفتیم دوست داشتن اون دختر از سرم افتاده، اما اون دختر همه چیز زندگی من بود. من میخواستم اون دختر از اون محل بیارم بیرون یا فراریش بدم یا زندگی اون دختر رو سر و سامون بدم. دلم میخواست اون دختر مال خودم باشه. حقش این زندگی نبود و اون خانواده نبود. خلاصه زندگی من همون روز آغاز شد. روزی که رفتم سر کارش بهش گفتم چقدر دوستش دارم. اون از من دوری کرد. حالا دیگه انقدر مرد شده بودم که برم و بهش بگم حتی وضعمونم که خوب شده باشه تو مال من هستی. بهش گفتم تو چرا از من فرار میکنی؟ من عاشقتم، میخوام باهات ازدواج کنم. من قصدم جدیه. حالا خدا بهمون رو کرده و الا ما هم مال همون محله هستیم. با شرایط تو بزرگ شدیم، با هزار بدبختی. پدرم و مادرم رو راضی کردم. مادرم یه جوری رفتار میکرد که انگار نه انگار که خودش هم سالهای سال تو همون محل زندگی کرده بود. خلاصه هر طوری بود مادرم رو راضی کردم. بالاخره با یه عروسی خیلی ساده به خواست خود نوشین ما با هم ازدواج کردیم. رفتیم سر خونه زندگیمون. برادراش که از زندان آزاد شدن همشون سر و کله
مسئلهشون پیدا شد. همش در خونه ما بودن که باید برای ما هم کار پیدا کنیم. براشون کار پیدا میکردم ولی اونا اهل کار نبودن. توقع داشتن حالا که خواهرشون وضعشون خوبه به اونا همینطوری پول بده، هواشونو داشته باشه. وقت و بی وقت در میزدن، شب و نصف شب میومدن خونمون. خواهرشون شرمنده من میشد. گاهی اوقات هم در روشون باز نمیکرد. میترسید بیان توی ساختمونو دزدی کنن. هر کاری میکرد که اونا رو از زندگیمون دور کنه، اما فایده ای نداشت. بی خبر سرشونو مینداختن پایین و میومدن خونه ما. یه روز یکی از برادراش با یکی از همسایه‌های ما دهن به دهن گذاشته بود. با همسایه‌مون دعوا شده بود. همسایه‌مون منو دید و گفت مهندس این آقا کیه میاد در خونه؟ راستش جز اراذل اوباشه. اومده بود تو ساختمون و زل زده بود تو چشمای زن من. راستش انقدر خجالت کشیده بودم نمیدونستم جواب همسایه‌مون رو چی باید بدم. به نوشین گفتم یادمه اون شب خیلی گریه کرد. راستش از من خجالت میکشید. فرداش رفت خونه باباش. نمیدونم چی کار کرد اما شب مونده بود اونجا. خیلی تهدیدشون کرده بود که حق ندارم بیان خونه ما. از پول تو جیبیایی که من بهش میدادم که برای خودش خرج کنه سبد و پر از خوراکی میخرید و هرچی اونا میخواستن میخرید و میبرد خونه مادرش. منم چون میدونستم اینطوری پول بهش زیاد میدادم. من میدونستم برادراش و خانوادهش مثل زالو افتاده بودن به جون این دختر. نمیخواستم شرمنده بشه. یه مدت که گذشت، زمانی که من سر کار بودم با صحنه بدی مواجه شدم. باورتون نمیشد. راستش نوشین از شب قبلش رفته بود خونه پدر و مادرش مونده بود. من اومدم خونه و دیدم که دزد به خونمون زده. هرچی چیزای با ارزش و قیمتی بود برده بودن. به پلیس خبر دادم. دزد با کلید وارد خونمون شده بود. شکم به برادرای زنم رفته بود ولی به خاطر نوشین شکایت نکردم. نوشین شروع کرد به گریه کردن. گفت منو ببخش. میگفتم نباید زن تو بشم. من میدونم که کار داداشای منه. به خدا خودم درستش میکنم. گفتم فدای سرت. با اینکه زندگیمو برده بودن ولی هیچی بهش نگفتم. فرداش که میخواستم برم سر کار رسوندمش در خونه مادرش. حال روحیم مساعد نبود. شب بهش زنگ زدم. گفت من امشب نمیام. من رفتم خونه مادرم. حوصله تنهایی رو نداشتم. حالا که دیگه دوزم خونمونو زده بود. مادرم اون شب چقدر بهم حرف زد. سرکوب زد. حتی فکر میکرد زنم قهر رفته. گفتم مادر به خدا من با زنم هیچ مشکلی ندارم. به خدا من زندگی خوبی دارم. شب همونجا موندم. صبح از خونه مادرم رفتم سر کار. تمام وقت رو با زنم چت کردم. میگفت تو زنگ نزن. هر وقت که بخوام بیام خودم بهت زنگ میزنم. اینجا اوضاع مساعد نیست. هر وقت اوضاع مساعد شد خودم برمیگردم. یه روز دیگه گذشت. زنگ زدم دیدم موبایلش خاموشه. فکر کردم اون به خاطر منه که موبایلشو خاموش کرده. میخواد که پولا و طلارها رو برگردونه. به خاطر همین صبر کردم ولی وقتی دیدم که خطش خاموشه خیلی نگران شدم. به خونشون زنگ زدم. مادرش گفت رفته تا سر کوچه خرید کنه. پیش خودم گفتم شاید شارژش تموم شده ولی نگران شدم. سابقه نداشت انقدر خطش خاموش باشه. رفتم در خونهشون و سراغشو گرفتم. مامانش گفت والا نمیدونم با برادراش دعوا شده بود زد بیرون. نمیدونستم چی شده. داشتم دیوونه میشدم. رفتم خونه و گفتم لابد رفته خونمون. دیدم نیست اونجا. زنگ زدم هر جا که میدونستم ولی هیچ کس جواب درستی نداشت که بهم بده. رفتم پیش پلیس و شکایت کردم. گفتم زنم گم شده. مادر پدرشو خواستن کلونتری. مادرش منو کنار کشید و گفت راستش میخوام یه چیزی بگم. میدونم حقیقت تلخه. نوشین خودش میخواست این حرفا رو بهت بگه چون اون میگفت ازدواج ما اشتباه بوده. راستش اون عاشق کسی دیگه بوده. الان فرار کرده و با کسی دیگه رفته. 2 روز رفته و ازش هیچ خبری نیست. به خاطر همینه که جواب تو رو نمیداد. میخواست حسابی از اینجا دور بشه. ولی من حرفای مادرش رو قبول نداشتم. مامانش میگفت اون عاشق یکی از پسرای فامیل ما بوده. اون به خاطر پول زن تو شده بوده. دخترم دختر خرابی بوده. اون به درد زندگی با تو نمیخورد.
برو طلاقش بده. اصلا معلوم نیست که کجا رفته. نمیتونستم باور کنم. داشتم دیوونه میشدم. میگفت دزدی کار خودش بوده. میخواسته با کسی که عاشقش فرار کنه. گفتم نوشین جلوی چشمای من بزرگ شده. اون اهل این حرفا نیست. بی بند و بار نیست. یعنی چی؟ یه نفر دیگر رو دوست داشته یعنی چی؟ به پلیس گفتم این خانم دروغ میگه. بگردین و پیداش کنین. پلیس گفت ما میگردیم و به شما خبر میدیم. ولی هیچ جای رد پایی از نوشین نبود. بهشون هیچ اطمینانی نداشتم. میدونستم که اینا همه چی رو دارن من پنهون میکنن. 2 هفته تمام رو دست و پاشون افتادم. التماسشون میکردم تو رو خدا بگین نوشین کجاست. برادراش غیب شده بودن. من از دست برادراش به جرم دزدی شکایت کرده بودم. اینجوری میخواستم مادرش رو تهدید کنم که بگه نوشین کجاست، اما متاسفانه نمیتونستم ثابت کنم که برادراش دزد هستم، به خاطر اینکه اون موقع ها کوچه و خیابونا دوربین و این حرفا نبود. پلیسا میگفتن شاید مادرش راست میگه، زنتون طلاها و پولا رو دزدیده و با کسی که دوست داشته فرار کرده. ولی من مثل شبح، مثل روح شده بودم. پدر و مادرم مدام میگفتن دیدی بهت میگفتیم این دختر به درد زندگی با تو نمیخوره. اما بعد یه هفته پلیس زنگ زد و بهم خبر داد جنازه یه زن پیدا شده، برو ببین آیا زنته. رفتم و دیدم هیچی ازش نمونده بود. بالاخره با آزمایشات، با لباسای تنش فهمیدم زنم کشته شده. برادرش دستگیر شدن، اقرار کردن که طلاها رو که دزدیدن میخواستن بردارن و ببرن آبش کنن که نوشین جلوشون رو گرفته و میخواسته طلاها رو برداره و بیاد خونه. هلش میدن و سرش میخوره به پنجره و متاسفانه در جا فوت میکنه. اما معلوم شد که برادراش در حال نشه بودن و در حال کشیدن مواد بودن که با نوشین دعواشون میشه و با ضربه‌های زیادی که به سرش میزنن سهوا نبوده و عمدن خواستن که خواهرشون رو بکشن. قسمت غمگین ماجرا اینه که من ولی دم نبودم و نمیتونستم از کشته شدن زنم دفاع کنم. ولی دم پدر مادرش بودن و بعد یه مدت رضایت دادن و برادراش آزاد شدن. اون برادرای نامردش از زندان اومدن بیرون، ولی زندگی من نابود شد به همین راحتی. سالها گذشت و من دیگه آدم نبودم. مادرم برام خودش یه زن گرفت. من ازش بچه دار هم شدم، ولی هنوز که هنوزه میرم سر خاک نوشین. هیچ کس به اون حتی یک سری هم نمیزنه، حتی پدر مادرش. اما چقدر این دختر مظلوم و غریب و بیکس بود. بعضی وقتا دلم میخواست برم و برادراشو خفه کنم، ولی مادرم همش با هم حرف میزد. قسمم میداد که مگه تو هم میخوای قاتل بشی. راستش نتونستم حق اون زن مظلومو بگیرم. ممنون که تا انتهای داستان با ما بودید. تا داستان دیگه همراه رادیو ممنوعه بمونید.